قراره با هم بریم به جایی که ذهن تموم میشه و تو تازه شروع میشی و واقعیت یکم کمتر واقعی به نظر میرسه. اینجا پشت پرده ذهنه. من افشینم و این اپیزود 4 خشم پرمعنا. سلام، خیلی خوش اومدین به اپیزود 4. توی این اپیزود یکی از زبانهای رایج ذهن رو بررسی میکنیم که از کجا میاد و چرا این زبان ایجاد شد و چرا ذهن از این زبان استفاده های زیادی داره. این زبان خشمه. خشم یکی از صادق ترین احساساته. نه نفاق داره نه نقاب. وقتی میاد نمیپرسه الان وقتشه یا نه. فقط فوران میکنه و همین بی‌پروایی باعث میشه خیلی از ما ازش بترسیم. ما یاد گرفتیم خشم بده که باید کنترل بشه، سرکوبش کنیم یا وانمود کنیم که نیست. اما خشم دشمن ما نیست. خشم پیام رسانه، یه پیام از جایی عمیق‌تر از فکر. تا حالا شده کسی یه حرف کوچیک بزنه و تو رو در لحظه منفجر کنه؟ نه به خاطر اون حرف، بلکه به خاطر چیزی که درونت فعال کرد، مثل یه زخم قدیمی که هنوز خوب نشده. حتما تجربه کردی. اون زخم همون جاییه که خشم ازش زبانه میکشه. بدن همیشه قبل از ذهن خشمگین میشه. قبل از اینکه فکر کنی چرا؟ قفسه سینت سفت میشه. نفسات تند میشه. دستات میلرزه. بدن فریاد میزنه یه چیزی درست نیست. یعنی ناخودآگاه تو اول از همه متوجه این قضیه شد و حتی دستور رو هم صادر کرد به بخشایی از بدن و فقط کمی زمان میبره، در حد چند میلی ثانیه، تا به وسیله پل ارتباطیش یعنی ذهن خودش رو به شکل یک فکر یا حتی واکنش نمایان کنه. از دید علمی خشم واکنش مغز به احساس تهدیده. همون بخشی از مغز که توی اپیزودهای قبلی هم اسمش رو بردیم، آمیگدالا، همون بخشی از مغز که مسئول ترسه. وقتی حس کنه کسی مرزهای تو رو شکسته، سیستم هشدار بدن رو فعال میکنه. آدرنالین بالا میره، ضربان تند میشه، دید باریک میشه. در واقع مغز فکر میکنه باید بجنگی. اما گاهی اون تهدید واقعی نیست. فقط خاطره‌ای از یه احساس قدیمیه. خشم از نظر فیزیولوژیک، از نظر واکنش فیزیولوژیکی زیر مجموعه ترس حساب میشه. همه این اتفاقاتی که گفتیم مثل آدرنالین بالا، ضربان تند، دید باریک اتفاق میفتن چون در طول تکامل ما انسان‌ها تقویت شدن، چون که جواب داده و این اتفاقات به بقای ما و زنده موندن ما کمک کرده. حالا خشم چیه؟ خشم میشه واکنش از روی ترس. داریم پشت پرده ها رو بررسی میکنیم که چرا اصلا وجود داره. ببینیم ریشش چیه و از کجا میاد. از زمان انسان‌های نخستین یه مثال کوچیک بزنیم که درکش بکنیم. یه مثال خیلی ساده‌ای. زمانی که از یه قبیله دیگه می اومدن و محصولات غذایی یا حتی کشاورزی رو نابود میکردن به هر دلیلی، ما خشمگین و عصبانی میشدیم. چرا؟ چون
وقتی غذاهامون از بین میرفت بقای ما تهدید میشد. اون موقع به راحتی امروزه نبوده. و این خط قرمز مغز بقا. مثال امروزی تر کمی قضیه ممکنه پیچیده تر بشه، چون دیگه بقا توی خطر نیست به اون شکل قدیم. خیلی جاها کسی که به خاطر بی‌توجهی شریک زندگیش خشمگین میشه، در واقع ترسی داره که نمیتونه انکارش کنه. و اون ترس میتونه ترس از تنهایی باشه، یا میتونه ریشه در کودکیش داشته باشه، به خاطر رفتاری که والدین با فرد در کودکیش داشتن. بستگی داره به اینطور مسائل از چه دیدی نگاه میکنی. از دید فرویدی که مسائل زندگی رو در گذشته ما میدید که در اون زمان جا داره، و یالوم از دید یالوم که مربوط میشه به آینده و در نهایت مرگ. ولی در نهایت مهم نیست از چه دیدی نگاه میکنی، مهم اینه که هر کدوم مسیر رو انتخاب میکنی که چه بررسی داشته باشی، در نهایت برسه به شناخت بیشتر خودت از خودت. و همین شناخته که تبدیل میشه به آگاهی، و این آگاهیه که خود درمانه. همونطور که گفتیم امروز قضیه خشم کمی تفاوت پیدا کرده. دیگه خیلی جاها، یا بهتر بگم بیشتر جاها، مسئله بقا نیست، بلکه چیزایی از قبیل درک، تنهایی، ضعف، قدرت و غیره مهمن که پشت هر کدوم از این کلمات دنیایی خوابیده که روی هر کدوم از اینها بعداً کار خواهیم کرد و باز هم بهشون برمیگردیم که سرمنشأ اینا کجاست. خشم اغلب از احساس نادیده گرفته شدن میاد. وقتی حس میکنی کسی درکت نکرده، وقتی سالها سکوت کردی و کسی تو رو نشنید. ذهنت از جای دیگه انرژی جمع میکنه و یه روز با یه اتفاق ساده همه چیز به هم میریزه. اما زیر هر خشم همیشه یه چیز لطیفتر خوابیده. درد، غم، ترس یا حس بی‌ارزشی. خشم فقط نقاب اون احساس لطیفه. یالوم یه حرف جالبی میزنه، میگه خشم اغلب درد عشق نادیده گرفته شده است. یعنی پشت خشم یه نیاز پنهونه برای شنیده شدن، دیده شدن یا در آغوش گرفته شدن. ما وقتی نمیتونیم بگیم درد دارم، میگیم عصبانیم، چون خشم راحت تره از آسیب پذیر بودن. ذهن اما از این احساس لطیف فراری. اون یاد گرفته احساسات رو قضاوت کنه، نه تجربه. پس به محض اینکه درد بالا میاد با خشم جاشو میگیره، چون ذهن زبانش زبان جنگه، نه احساس. یه روز وسط یه بحث ساده با هیچکی نمی جنگی، داری با خودت می جنگی، با بخشی از درونت که سالها حرف نزده، با اون من کوچیک ناراحت که فقط میخواست شنیده بشه. خشم فریاد همون کودک خاموشه. اگه بهش گوش بدی آروم میشه، چون بالاخره دیده شد. یه تمرین ساده. وقتی احساس خشم کردی، به جای گفتن من عصبانیم، بگو یه بخش از من داره احساس خشم میکنه. فقط همین جمله
یه فاصله میسازه بین تو و احساس خشم و اون فاصله یعنی آگاهی، همونجور که توی اپیزودهای قبل گفتیم. وقتی خودت رو از خشم جدا کنی دیگه خشم نمیتونه تو رو هدایت کنه. در ادامه میریم سراغ زیر خاکستر، جایی که خشم دیگه فریاد نیست بلکه زمزمه است. میریم ببینیم پشت خشم چه احساسی داره گریه میکنه. اونجا جاییه که ذهن ساکت میشه و قلب شروع میکنه به حرف زدن. گاهی خشم مثل آتش فشان نیست یا آتش خاموشه. زیر ظاهر آروم، زیر خنده ها، زیر من خوبم ها یه چیزی داره میسوزه. نه از امروز، نه از دیروز، بلکه خیلی عقب‌تر. خشم ها اغلب تازه نیستن، فقط فرصت بیرون اومدن نداشتن و ذهن تا وقتی اون دردها رو نبینه مدام دنبال بهانه‌ای میگرده تا منفجرش کنه. ما توی خشم معمولا دنبال مقصر میگردیم، ولی اگه یه لحظه صادق باشیم میفهمیم هیچ کس واقعا باعث خشم ما نیست. اون فقط لمس کرده زخمیو که از قبل بوده. یه نفر با یه جمله ساده به یه زخمی دست زده که سالها پیش از یه نه شنیده نشده یا به دوستت ندارم ناتمام شروع شد و ذهن اون لحظه رو دوباره زنده میکنه. وقتی یه خانومی میگه من از شوهرم به خاطر بی‌توجهیش عصبانیم، وقتی ازش بپرسی واقعا چی ناراحتش کرده، ممکنه بگه چون حس میکنم دیده نمیشم. و اون حس مال امروز نیست، مال بچگی اون شخصه. این خشم یه فریاد از دل یه کودکه، نه از دل یه بزرگسال. یالوم یه جمله در این رابطه داره، میگه که خیلی عمیقه. تا وقتی درد رو حس نکنی ازش آزاد نمیشی. ذهن خشم رو به جای درد انتخاب میکنه چون درد رو نمیتونه نشخوار کنه. اما خشم رو چرا؟ باهاش حرف میزنه، استدلال میکنه، قضاوت میکنه، میجوشه. در واقع ذهن از خشم لذت میبره چون حس قدرت میده. اما اون قدرت کاذبه، مثل گرمای آتیشی که فقط میسوزونه، روشن نمیکنه. زیر خشم همیشه یه نه وجود داره. نه ای که هیچ وقت گفته نشد، نه ای که در کودکی اجازه گفتنش رو نداشتی، نه ای که به خاطر احترام به بقیه، به خاطر عشق، به خاطر ترس قورتش دادی و حالا اون نه به شکل خشم برمیگرده تا بالاخره شنیده بشه. خشم میگه ببین من هنوز اینجام. و وقتی فقط بهش گوش بدی میبینی گریه است، نه فریاد. خیلی از ما از خشم خودمون میترسیم چون فکر میکنیم آدم خوبی نیستیم. اگه عصبانی بشیم فکر میکنیم آدم خوبی نیستیم. اما خشم ضد عشق نیست، بخشی از عشق، بخشی از یه عشق خسته است، عشقی که شنیده نشده. وقتی یه مادر به خاطر بی‌توجهی بچهش عصبانی میشه، در عمقش عشق موج میزنه.
اما ذهن فقط ظاهر خشم رو میبینه و قضاوت میکنه. درباره این موضوع جلوتر حتما بهش برمیگردیم، چون که خیلی از مادرها این خشمو که حس میکنن علتهای مختلفی میتونه داشته باشه که بخوام خیلی کوچیک توضیح بدم ممکنه به عشق نرسه، بلکه به جایی عمیق‌تری توی درون فرد میرسه که قضیه رو به طور متفاوتی نشون میده. به این موضوع در آینده در فصلهای بعدی حتما برخواهیم خورد. روانپزشک‌ها یه اصطلاح دارن به اسم secondary emotion، احساس ثانویه. یعنی خشم خودش احساس اصلی نیست، یه پوششه روی احساس دیگه، مثلا ترس، خشم، غم. وقتی اون احساس اصلی دیده نشه خشم ظاهر میشه تا جاشو بگیره. یه تمرین کوچیک ولی خیلی قدرتمند. دفعه بعد که عصبانی شدی به جای پرسیدن این که من از چی عصبانیم، از خودت بپرس دارم از چی محافظت میکنم، یا زیر این خشم چه احساسی پنهونه. اولش ممکنه جوابی نیاد، اما اگه ساکت بمونی بعد از گذشته چند دقیقه شاید یه جمله آروم از درونت بیاد. احساس میکنم نادیده گرفته شدم، یا میترسم دوباره تنها بمونم. اون لحظه خشم دیگه دشمن نیست، یه راهنماست. تارا براک میگه آنچه درونت را میسوزاند همان چیزی است که میخواهد تو را روشن کند. خشم فقط میخواد روشن بشی، میخواد بالاخره ببینی کجای وجودت هنوز درد داره. بعد از تمرین های پی در پی، خودآگاهی، مدیتیشن و غیره، بالاخره میشه فقط سطح رو ندید، بلکه اون زیر رو حسابی بگردی و ببینی سرمنشأ همه اینا چی. اگه یه روز به اونجا رسیدی دیگه خشمی درونت نمیمونه. شاید اون روز دیگه نتونی عصبانی بشی، چون زخمی نمونده که درمان نشده باشه. اما قدم اول دیدن خود خشمه، همون دیدن از جنس خنثی، از جنس بی‌طرفی. اول ببینش، بعد درکش کن و بعد زخم خود به خود درمان خواهد شد. 3 تأمل برای امشب. 1. اگه خشم زبان داشت الان چی بهت میگفت؟ 2. آیا تا حالا تونستی به جای فریاد زدن گوشش بدی؟ 3. زیر خشمهات بیشتر غم پنهونه یا ترس؟ در ادامه میریم به نقطه دیدن. چطور وقتی خشم رو فقط تماشا میکنی به جای واکنش تبدیل میشه به آگاهی و از دل اون فهم، آرامش و حتی عشق در میاد. خیلی ها میگن من وقتی عصبانی میشم حس میکنم یه موجود دیگه میاد توی بدنم، بعد پشیمون میشم ولی اون لحظه نمیتونم جلوشو بگیرم. چیکار کنم؟ جواب اینه اون موجود خودت نیستی، اون صدای ذهنه که از ترس تغذیه میکنه. اما تو اون لحظه برگرد به خودت.
که به جای جنگیدن با خشم فقط ببینیش. دیدن خشم یعنی بگذاری شعله بسوزه بدون اینکه دست بزنی بهش، بدون اینکه قضاوتش کنی، بدون اینکه سعی کنی خاموشش کنی. خشم وقتی دیده میشه خودش فروکش میکنه، مثل آتیشی که وقتی سوخت تموم میشه فقط گرما میمونه، گرمای حضور، گرمای آگاهی. ذهن میگه اگه خشمگینی باید کاری بکنی، اما آگاهی میگه اگه خشمگینی فقط ببین چطور خشمگینی. اون تفاوت کوچیک همون مرز بین واکنش و هوشیاریه. در علم عصب شناسی هر بار که تو بین احساس و واکنشت مکس میکنی در واقع مدارهای عصبی جدیدی در مغز شکل میگیره که در اپیزودهای قبل دربارش صحبت کردیم که عملاً داری مغزت رو بازنویسی میکنی. بهش میگن neuroplasticity، انعطاف پذیری عصبی. یعنی هر حالت، یعنی هر مکس آگاهانه یه پیروزی بی صداست. این ویژگی انعطاف پذیری عصبی میتونه یکی از بهترین خصوصیات ما انسان ها باشه. تصور کن تو توانایی اینو داری که مغز خودت رو سیم پیچیش رو عوض کنی و اونجوری که میخوای بپیچی. اینکه تو این اختیار رو داری که همه دردهات رو درمان کنی، این خوشحال کننده است، ولی یه شرط داره. شرطش اینه ازش آگاهانه استفاده بشه. مغز ما خیلی توانایی داره و این انعطاف پذیری عصبی بزرگترین تواناییش و در عین حال آسیب زاترین میتونه باشه. یادآوری کنم که توی اپیزودهای قبل گفتم این مغزیه که ما باهاش خودمون رو بیمار میکنیم، پس میتونیم باهاش خودمون رو هم درمان کنیم. میگن احساسات مثل ابرن، میان و میرن، فقط آسمون آگاهی باقی میمونه. تو آسمونی، خشم فقط ابریه که رد میشه. اگه به دنبالش بری، دنبالش بدوی، گم میشی. اگه زیرش بمونی خیس میشی. اما اگه از بالا ببینیش فقط زیبایی حرکتش رو میبینی. یه تمرین ساده برای لحظه خشم. 1. نفس بکش. 2. مکث کن. 3. در ذهنت بگو الان در حال تجربه خشمم. نه من خشمگینم، بلکه یه احساس خشم داره از من رد میشه. 4. توجهت رو به بدنت بیار. قفسه سینه، دستها، شکم. 5. بذار گرما رو حس کنی بدون اینکه کنترل کنی. اگه فقط همین 5 مرحله رو چند بار در روز تمرین کنی، کم کم میفهمی خشم مثل موج میاد. اما لازم نیست با هر موج بری زیر آب. یه جمله از تیک نات هان توی کتاب خشم راهی برای آرامش میگه که خشم مثل بچه است. وقتی گریه میکنه بغلش کن، نه اینکه دعواش کنی. اون بچه بخشی از توه.
وقتی خشمگین میشی در واقع یه بخش از درونت کمک میخواد و آگاهی همون آغوشه. گاهی لازمه وسط خشم به جای چرا اون اینجوریه بپرسی درون من الان چی میخواد؟ شاید فقط میخواد شنیده بشه. شاید میخواد بگه من خستم. شاید میخواد بگه من درد دارم اما نمیخوام بجنگم. اون لحظه خشم تبدیل میشه به مهربونی، چون هر احساسی که در نور آگاهی دیده بشه نرم میشه. اگه بخوام یه کتاب برای این اپیزود معرفی کنم، کتاب خشم راهی برای آرامش از تیک نات هان. اونجا میگه وقتی خشم رو با آگاهی بغل میکنی اون تبدیل میشه به انرژی فهم. یعنی خشم فقط دشمن نیست، یه دروازه است به سمت خودت. تو از طریق این دروازه دعوت میشی به سمت زخم‌هایی که در حال صدا زدن تو هستند. زخم‌هایی که نیاز به تو دارن برای درمان شدن و درمانشون فقط شنیده شدن توسط توه. 3 تأمل برای بعد از شنیدن این اپیزود. 1. وقتی آخرین بار عصبانی شدی واقعا از چی دفاع میکردی؟ 2. آیا خشم تو حرف کسی دیگه است که سالها قبل ساکت مونده؟ 3. اگه میتونستی خشم رو بغل کنی چی بهش میگفتی؟ زیر هر فریاد یه سکوت پنهانه و زیر هر خشم یه عشق خاموش. اگه فقط نگاه کنی خشم میره ولی فهم میمونه. اینجا پشت پرده ذهن بود و این اپیزود 4 خشم پرمعنا. خشم که فروکش کنه ذهن دنبال مقصر میگرده. شاید مقایسه همون خشم پنهان بی صدا باشه. توی اپیزود بعد حتما بیشتر دربارش صحبت خواهیم کرد. تا اپیزود بعد وقتی خشم از راه میرسه نه مقاومت کن نه تسلیم شو، فقط تماشاش کن، چون میدونی این خشم از جنس ذهن نه